3 سال مسیح رهشونیا چه گوستگه تو زانتی که منی روچ نزدیک کن 2 نفرش وتی شاگردانا لوٹ تو گوشتی بروید کرگین هری که تنی وحدی کسی سوار نبود تک بیارد. عیسی سوار بود دیم په اورشلیم شد. بعضی مردمی په آیه معجزتانی حاطرا مچ بودند. گون برزین تواری خدای شکر گفت. مبارک باد پادشاهی که خدایا پسند کتد. خدایا شکرند آیه نام برزن. بله وحدی که عیسی دیم په شهرا شد و شهرا دیستی آهی ارس رد کند. چیا که مردم هنگت آهیا نجات دیوک نزان. رندا شیطان یهودای دلا نشت و آدیم په دینی مستران شد. گو آهان په شور نشتن چه پیما عیسی آهان دستا بدند. یهودا یکی اچ مسیح شاگردانت. دینی مولا باز شادان بودند. کول داد تن 30 نکرین کورش یهودای بدهند. اگم بگوشید من کجا و چه پیما مسیحا تهنا در بگیجند تو بگرندید. عیسی زان که آهی موت نزدیکند و تی شاگرد یک جا مچ کد تم فسها بزان سرگوز شما هور بورند. عیسی نانی زوتو شکر گفتی. نانا تو کرکتو شاگردان داتو گوشتی بزورت بورید. ای منی جانند که پشما چون چون بید. ای کارا پا منی یاتا بکنید. رندا پیاله گفت و خدای شکر کد و آهانا داتی درستگی نام وارد. مسیحا گوشت ای منی هونند که پا درستگی مردمانی گناهانی بخشگه حاطرا ریچگه بید. ای خدای نوکی عهد و پیمانند که گو مردمان بندگی بید. دل شما پریشان مبید په خدا توکل کنید و منی سرا ایمان بیارید. منی پتلوک باز مزنید من روانو په شما جاهی جوڑینو. وحدی که شما جاهون جوڑید واپس کایونو شما را بودی که را کارون که یک جاه ببین. شما زانید که من کجا روانو راه هم بلدید. تو ما یا گوشت او واجه ما ندانی تو کجا روی و چه پیما راه بزانی. مسیحا پسو داد من راستین راهون زندگی بخشوک هم منو هیچ کس بی من پتک راه شد نکن. هما شب عیسی و شاگرد سرکش داتند که سکین روی شما دیمایند. گوشتی اگر دنیا از شما بیزارند پیسرا اچ من بیزار بودتر. کسی که منا چی بیزار بید پتا چی هم بیزارند. رندت شما پا دواکنگا گمویت شاگردان باگیا شد که آهی نام جتسیمانیت. حالی کو حلوتین جاگهیت. رندت دوایا کماش و ملا و شیخ و پوجی همه جاگه ها رستند. عیسی پدرنده جستایتند. یهودا که آهیا نوکی گو عیسی شام وارتگد ای مردمانی راه بلدد. یهودا مسیح که را شد چکتی ای یهودای نشانیت پا عیسی پیش دارگد. یک اناگاه عیسی وتی پیما و تا پیش داشت. من همون درستگی پشتا شد و دگار کپتن. رندا عیسی اشت آهی دست و پادان بندند و مسترین ره در بر لوگا ببرند. مسیح تو معبد پوجیان عیسی رشهند کتو توپ دیماجد. آهی چمش بستند لگت و شهماد تو گوشتش او واجه هنو گئی باچی بگوش ترا کیاجد. یه دیگه سباها محلوکا عیسی روم کار مستره پرماندار که را برد که آهی نام پلاتوست. او ادان شکایت کتش که یه مرد می یهودی مردمان راها چی پا در کنگایند. بله رنده چه لطر پولج عیسی پلاتوسا گوشت آهیا کاری نکو تک تن کشک بید. منی پرمان اشن تا آهیا تازیانه بجنن تو یله کنن. بله درستگی محلوکا جارجه تو گوشتش بکشتی صلیبی کشید. اچا جاهی که پلاتوسا لوٹت مردمان راضی بکن پرمان داتی تا آهیا تازیانه بجنن تو بکشند. روم پوجیان کنترگا چی تاجی جوڑین تو عیسی سرا داد. پادشاهی شال گورادات و گوشتش سلام با ترا او یهودانی پادشاه او بازین شک و شهماتی جتش. پدا عیسایش اچودان برد و حجش کتن بارین صلیبی ویتی بردا بکند تنک رستند یک دکی سرا که نامی جلجتای مانا کامپورین. ای همه جاگهت که بازین سال پیش خدایا ابراهیم گوشتگر بودی همه یکین دوستین چوکا قربانیک بکند. همه جاگه ها هم خدای یکین دوستین چوکش صلیب سرا میهکوت کد. همه وحدا مسیحا گوشت
آهان ببخش و معاف بکن که نزانند چیه کنگایند. دو حرابکارش هم گون مسیحا دار کشید. پوجیان عیسی پشت زورتند، یک دستگوپین گودی پلاتری اشتش همه پیما که داوود نبیا پیش چی گوشتگد. 3 ساعتا مردمان سیلو تماشا کن. آهانی کماشو مستران گونتن زی گوشت آدگران رکین تی نو اگر مسیح و خدای چوکن و تا برکینی. زهره جاورد بله یک تهاری ملک چیر ترین. ای تهاری اشیا نبی گفتار معلوم دار کد که گوشتگتی خدایا می سجهینانی گناه آهی سرا لردتا. گوڑا عیسایا جار جت او منی خدا چیا منا یلکوته. وحدی که عیسایا دیست درستگی هنچوش بودند که پیشا چی گوشک بودتگتند گوشتی تو نیگون. ای پیما خدای پیسرگین حبر که داوود نبی گوشتگت راست درد کند. پوجیان رشهند گبتو تروپشین شراب اشتلاح جد. گوشش اگن تو یهودانی پادشاهه و تارا برکین. وحدی که عیسی شراب دب جد تواری کد کار خلاص بود. او منی پت و تی روحا تی دست دادیم. رندا سری ایر کتو جان داتی. روچا گبتو تهاریا مانشاند. زمین لرزد معبد پاکین پردک برزاد تن جهلات چاک گبت. رومی افسری که صلیب کشتگ ذمه وارتو مسیح دیم پدیم اوشتا تگد وحدی که آهی مرکا دیستی گوشتی علما ای مرد خدای چوکن. رندا پوجی دیما آدکن آدوین حرابکارانی پادش گردتند. مسیح که را که آدکند دیستش عیسی مرتد. اچی بابتا آهی پادش نگردتند. بله یکی اچ پوجیان نیزه عیسی پهلوگا جتو آپ و هون عیسی پهلوگا چی دراد. همه پیما که خدای کلام گوشتگد یکی آهی هردانچی هم نپرشید و مردم همه نجات دیو که چارند که نیزه جنگ بودتگد. رندچ آهی دو ایماندار بدان نیکودموس و ایسوپ نامی عیسی جنازه زرتو من یکی تها گنبو و مهلبان پتایتو کبرتها ایر کد. پا یهود سروک و رهبرانی واهگا کبر مهر و ممکنک بود تو روم پوجی کبر بمپانتند.